کاری که شاهمیر کرده اشتباه بوده. نفرینای من براش کافیه. اصلا نمیخوام یه آب خوش از گلوش پایین بره. اون وقت بزرگترین عزت زن اینه که مرد براش ارزش قائل شده. اجازه نده بیفته. از الان به بعد فقط نباید بذاریم آبروشم به فنا بره. دارم جمالو میبرم روستاشو. نمیدونم اونجا چه قیامتی میشه. چه جوابی بدم اگه هی بهم اصرار کنه که پسرش به چه جرمی کشته شده. یه گوسفند الکی قربونی خودخواهی بقیه شده. وایسا مریم. منو ببر پیشش. دوست دارم هوری. من تو رو خانم ملکی لطفاً به صندوق مراجعه کنید. خانم ملکی لطفاً به صندوق مراجعه کنید. دوست دارم. اگه یکی بیاد پیشم بشینه چی؟ بیچارش میکنم. تو برای چی باز بر نگشتی دانشگاه؟ خودت هم بر نگشتی. تو که باشی به همه آرزوام میرسم. آقا میشه یکی دو روز اینجا بمونه تا کار بردنش رو انجام بدم؟
باشه. ببینم زنگ زدی؟ آره صحبت کردم. جنازه‌شو میدم. یه راهی پیدا میشه. خب دوباره زنگ بزن. تو نمیخواد فکر اون باشی. مراقب دخترمون باش. شما مادر جان، من که بهتون گفته بودم فکر کردی تو بگی من نمیام ها؟ هوری شاهزاده من چطوره؟ خدا از عمر من بده به تو. الهی هر درد و بلا و قصه‌ای که داری روی سر من بریزه. شب و روز به سجده افتادم، دارم نذری میدم برای سلامتیت. اون بدبخت فقط تو رو نزده، به هممون شلیک کرده. این گلوله به قلب منم خورده. مادر جان بسه، ادامه ندین، برین دیگه. دکترم گفته هوری نباید با کسی صحبت کنه. این دکترها رو ولشون کن. ببین هوری، کاری که شاهمیر کرده اشتباه بوده. نفرینای من براش کافیه. اصلا نمیخوام یه آب خوش از گلوش پایین بره. بابات میگفت تو میخوای مجازاتش کنی. آخه چه مجازاتی عزیزم؟ تو هم میخوای بهش شلیک کنی یا اینکه میخوای خفش کنی؟ دخترم هر کاری که میخوای بکنی من خودم میرم دستشو میگیرم و میارمش میشونمش. اصلا بیا روش نفت بریز و آتیشش بزن. اون اشتباه کرده، ولی مردم تو این اتفاقا حرف مردو گوش میدن. فقط به اون اعتماد میکنن. مادر جان الان وقت این حرفا نیست. تو رو خدا از اینجا برید، وگرنه ممکنه بی‌ادبی کنم. تو فقط به سلامتیش فکر میکنی، من دارم به آبروش فکر میکنم. مادر جان دلت میخواد نگهبانا رو صدا کنم؟ قشنگ فکراتو بکن دختر. تو خیلی از بابات عاقل‌تر و باشعورتری. خوبم میدونی که چه چیزی برات بهتره. بیا بریم قیصر. شاهمیر ازت چی پرسیدن؟ هیچ. پس برای چی کتکت زدن؟ کتکو که خورده بودم.
چی میخواستن بدونن؟ از من سوال کردن؟ نه، ازم در مورد خودم پرسیدن. چی پرسیدن؟ همه اون چیزایی که مجرم در مورد خودش نمیدونه. باشه، نگران نباش. دیگه جرأت ندارن بزننت. من به همشون پول دادم. خیلی آروم میشم وقتی کتکم میزنن. مامان جان با قیصر صحبت کنی. مامان جان اون حالش خیلی بده. یه بار صحبت کنین باهاش. مامان جان شما رو به روح غلام رسول، تو رو خدا فقط یه دفعه حرف بزنید. بهش دروغ میگم همینطوری که هر روز تو این شهر جسد یه آدم بیگناهو میبرن خونش، همینطوری پسر اونم برگشته. مریم، جواب مادر جمال من میدم. خودم بهش میگم. که پسرش فدای من شده. قیصر بیا با مامان حرف بزن. مامان. الو مامان. چیه بگو؟ مامان حال شامیر خیلی بده. کلن زده به سرش. حرفای عجیب غریبی میزنه. چی میگه؟ چه میدونم، سرشو میکوبه به دیوار. بایدم بکوبه. چند روز دیگه بمونه کلن دیوونه میشه. دیوونه بوده که همچین کاری کرده. اگه عاقل بود که این کارو نمی کرد. مامان حتما باید از اینجا درش بیاریم. خب درش بیار. من چی کار کنم؟ همینطوری که نمیشه درش آورد تا وقتی که عمو شفیع راضی نشه. خب راضیش کن. پس مادر جان چی کار میکنه؟ حرفشو گوش نمیده.
کاش از اولش گوش نمیداد. اون وقت همچین روزی رو نمیدیدیم. مامان پاشو بیا، به حرف شما گوش میده. چرا به من گوش بده؟ خب بیا بگو که تو شاهمی رو فرستادی این غلطا رو کنه. تو گوشش خوندی، تو فرستادیش، همش تقصیر توه. مادر جان، من نمیتونم همچین کاری کنم. آقا شفیع هیچ وقت باور نمیکنه که من بتونم کسی رو بفرستم تا جون بقیه رو بگیره. خب بیا جلوش گریه کن، التماسش کن، شاید قبول کنه. تقصیر شاهمی رو گردن بگیر، شاید یه دری باز شه. مامان اون بچه شماست، اون پسر شماست. تو رو خدا قبول کنین. حرفایی که ما زدیم هیچ فایده ای نداشته. دیگه شما باید صحبت کنی. پاشو بیا راضیشون کن. بیا. من از همون روز میدونستم. همون شب که قبل از عروسی اومد اینجا موند. تو چشاش دیدم که به مرد دیگه ای تعلق داره. حتی ازش پرسیدم، ولی ازم مخفی کرد. بعدم چجوری میگفت؟ رازی رو که حتی از پدر مادرش هم مخفی کرده بود. پس چرا جلوی این اتفاقاتو نگرفتی؟ مگه میتونستم؟ مامان بهم میگفتین خودم جلوشونو میگرفتم. حال خودتو که میدونستی. خب تونستی کاری کنی؟ بعدم من میدونستم، به دلم افتاده بود، ولی فکر کردم سوء تفاهمه. مامان قضیه من فرق داشت. من مردم، تونستم رو دلم پا بذارم. ولی چطوری با همچین زنی زندگی میکردم که قبلا تو رو دلت پا نذاشتی شامیر. هنوزم نتونستی با خودت کنار بیای. الان که هوری اومده تو قلبت، میتونی بیرونش کنی؟ مشکل من نیستم، مشکل دل هوریه. دل زنین شم میمونه، برای یکی میسوزه، آب میشه و عکس یکی دیگر رو میسازه. وگرنه اکثر دخترها عاشق یکی دیگه‌ن، ولی با یکی دیگه ازدواج میکنن، برای همیشه مال اون میشن. اگه مرد بهشون عزت بده و یا محبت کنه، اون وقت بزرگترین عزت زن اینه که مرد براش ارزش قائل شده. اجازه نده بیفته، نه از چشم خودش و نه از چشم بقیه. حالا تو چی کار میکنی؟ برو پسرم، برو دستشو بگیر، اون بهت نیاز داره. برو، آفرین.
برو. به چی فکر میکنی؟ هیچی. بایدم تو فکر باشی. اونو به این راحتی ولمون نمیکنن. خب چی کار کنم؟ ببخشمش ها؟ خب پس میخوای چی کار کنی شفی ها؟ هوری ما رو میبخشه؟ هوری هم آبروش در خطره. شاهمیر فعلا ساکته، اما اگه زبون باز کرد چی؟ دودمانمون به باد میره ها. تو نگران نباش، من با هوری صحبت میکنم. اول با من حرف بزن که من این آتش درونمو چطوری خاموش کنم. من ناراحت نیستم شعلا، دارم میسوزم از درون، دارم میسوزم. شفی باید حواسمون فقط به هوری باشه. خیلی به خودمون اهمیت دادیم، خیلی کار کردیم، باید یه کاری هم برای اون کنیم. یه بار اسیر طوفان سنت ها میشیم، یه بار از عصبانیت آتیش میگیریم، همش به فکر خودمونیم. از الان به بعد فقط باید به فکر هوری باشیم. الان هم داریم هوری یا اسیر سنت ها میکنیم. به اسم غیرت به جای این که رو زخماش مرهم بذاریم، داریم بیشتر اذیتش میکنیم تا یه عمر تو بدبختی خودش بسوزه. کاری که الان داریم میکنیم شفی برای آبروی خودشه. دیگه هیچ خوشبختی که براش نمونده. نباید بذاریم آبروشم به فنا بره. چطوری؟ دارم جمالو میبرم روستاشون. نمیدونم اونجا چه قیامتی میشه. مامانش که ببیندش زنده میمونه یا میمیره. هیچی نمیدونم، فقط دارم میرم. اصلا نمیدونم به اون زن چی بگم. هوری چه جوابی بدم اگه هی بهم اصرار کنه که پسرش به چه جرمی کشته شده؟ راستشو بهش بگم هوری؟ یا اینکه دروغ بگم؟
دروغ بگم که پسرش تو این شهر عین یه گوسفند الکی قربونی خودخواهی بقیه شده. باشه، بهش دروغ میگم همینطوری که هر روز تو این شهر جسد یه آدم بیگناهو میبرن خونش، همینطوری پسر اونم برگشته. مریم، جواب مادر جمال من میدم. خودم بهش میگم. که پسرش فدای من شده. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.